बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। با ادامه درس گذشته دوباره آموزش رو آغاز میکنیم. از این قسمت آمده چپ کلیک کرده برنامه اکسل باز میکنیم و از این قسمت بلنگ ورکبوک میگیریم. مثال میایم در این قسمت نشته میکنیم چی باشه، بخش سالری باشه. میگیم یک نفر در اینجا مثال 20,000 معاش میگیره و یک نفر دیگه میگه 30,000 معاش میگیرن. شما هر دیش با کلیک چپ انتخاب میکنین و از یک گوشش با این قسمت چی میکنین تا آخر درگش میکنین. در قسمت آخر من آلت مساوی چی میکنم جمع میکنه دیگه. از قسمت سالری انتخاب میکنین تا قسمت آخر. از قسمت بک‌گراند شما من یک رنگ میدید. مثال میگین بک‌گراند به چه شکل باشه. مثال میگیم به این رنگ باشه و چهار اطرافش هم یک باردر میدیم و تکستش هم رنگش به این شکل باشه. ما از اینجا چی میکنیم کپی میگیریم. در این قسمت ما به نام پیس اسپیشال داریم که اینا به این شکل می باشه، به شکل شارتکتی می باشه. ما از این قسمت شروع میکنیم. بخش اول ما آل داریم. وقتی که آل انتخاب کنین اوکی کنین با چه شکل که شما کپی گرفتین به اون شکل در این قسمت پیس میشه. و یا شما بیاین در قسمت پیس اسپیشال ما چی داریم، بخش فرمولا داریم. اول ما مثال اینی رو انتخاب میکنیم و از این قسمت در این علامه چی رو میتیم، دلار رو میتیم. مثال یعنی به این شکل فیصدی مثلا دلار باشه میگیم واحد پولی ما انتخاب میکنیم. کپی گرفته در قسمت پیس اسپیشال می بخش فرمولا داریم. میگیم رنگش هم و مو بک‌گراند رنگ هم از بین میبر، رنگ تکست مورم و اینی واحد چیرم پول مورم چیکو از بین ببر. اینال بیا به اون شکل چی میکنم کپی میکنه دیگه. اینال در قسمت پایین بیایم چی میکنم میگم مساویش یعنی سم شدگی دما نتیجه رو نشان میده. در قسمت پیس اسپیشال که بیایم ما بخش بعدی والیو داریم. وقتی اوکی کنیم در قسمت بیایم دمو نشان نمیده فرمول شه، اما در قسمت بیایم دمو میگه مساوی سم. این از قسمت 20,000 تا قسمت 11,000 چی شدن جمع شده با هم. و یک قسمت رو انتخاب میکنیم و قسمت ریویو میریم در چی میتیم یک کامنت نظریه میتیم. وقتی که انتخاب کنیم میره از قسمت هوم میره چی میگیم پیس و در قسمت انتخاب کردیم میریم در قسمت پیس اسپیشال کلیک میکنیم. بخش بعدی ما فرمت داریم. میگیم محتویات از بین ببر تنها مو دیزاین شده ما چی کو کپی کو. وقتی اوکی کنیم در قسمت تنها مو دیزاین شده ما چی میکنه کپی میکنه. پس دوباره ما شما اینو انتخاب میکنیم. ما اینجا چی داریم کامنت نظریه داریم. میگیم تنها در قسمت چی کو کامنت نظریه شو کپی کو، دیگه قسمتاشو چی کو نکو کپی نکو. در قسمت پیس اسپیشال ما این کامنت داریم. کامنت انتخاب کو اوکی کو اینول به در قسمت تنها هم کامنت داریم کپی میکنه. دوباره میایم در قسمت پیس اسپیشال ما اینجا والیدیشن داریم. باز والیدیشن در قسمت دیتا والیدیشن میخوانیم که این قسمت یک قانون میگذاریم. باز اینجا وظیفه‌اش اینجاست ما اینجا میخوانیم. میایم در قسمت پیس اسپیشال بخش بعدی ما all using source دیم داریم. وقتی را انتخاب کنیم اوکی کنیم به اون شکل که اینجا هستن به اون شکل اینجا چی میکنن کپیش میکنن. یعنی به شکل که باشه به اون شکل در قسمت کپی میکنن. یا در قسمت بخش بعدی ما چی داریم all access border. باردرش چی کو از بین ببر. وقتی اوکی کنیم این اینجا بیا این رقم بزرگ به این شکل باردرش میبینید از بین برد بشه. دوباره در قسمت پیس اسپیشال ما چی میگیم کالم وید داریم. یعنی ما این قسمت یعنی کالم چی میکنیم اندازه‌ش خرد میکنیم. اینا چی میگیم کپی. این در این کالم که کم بزرگ است این میگیم به اون شکل شو، یعنی کالم برابر همین کالمی که ما کپی گرفتیم به اون شکل شو. وقتی کالم وید بگیم اوکی کنیم برابر همین میشه. دوباره ما این از قسمتی رو انتخاب میکنیم از قسمت کپی. باز دوباره در قسمتی رو پیس اسپیشال میگیم. بخش فرمولا ان نمبر فرمت داریم. میره انتخاب کنیم در قسمت پایین بیایم سعی کنیم نتیجهش نشان میده. اما تفاوتی با فرمولا چی بود؟ در قسمت چی میکن واحد پولیش از بین میبرد، اما اینجا واحد پولی را از بین نمیبرم. دوباره ما در قسمت پیس اسپیشال در قسمت کلیک کنیم بخش والیو بهار داریم دیگه. این هم به اون شکل است. اینجا هم فقط بیایم در قسمت پایین دما فرمولش نشان نمیده، این فرمولش نشان میده. تفاوت او والیو با این والیوی است که واحد پولیش از بین نمیبره و دیگه واحد پولیش چی میکرد از بین میبرد. کدامش مثال این قسمت فرمولا داشتیم والیو داشتیم. تفاوت اینی با اینا این اما واحد پولی را از بین میبره و اما اینا واحد پولی را از بین نمیبره. و دیگه در قسمت ما بنام والد چی
کاندیشنال فرمتینگ داریم. این چرا غیر فعال زمان فعال میشه که شما یک قسمت رو چکنین کاندیشنال فرمتینگ بدین از یک قسمت یک قانون بدین. مثلا همینجا میگیم نشته کنیم به نام کمال چی کنه خدا یک رنگ مثلا نشونی کنه. مثلا چی رنگ نشونی کنه؟ گرین سبز. اینال بیان نشته کو به نام چی کمال. در قسمت پایین بیایم به مو شکل چی میکنه. یا مثال میگیم به نام علی باشه. قانون ما فقط کمال بود. دیگه کس نشونی نمیکنه. میگیم کمال. بیا در پایین به مو شکل اینال شما اگر امیره بخواین انتخاب کنین از قسمت پیست یا قسمت دیگه چی میگین پیست اسپیشال. چی شد حالا فعال شد نشد؟ کاندیشنال فرمتینگ فعال شد دیگه. انتخاب که اوکی کدام قسمت چی میشه؟ پیست میشه. دوباره میایم در قسمت دیگه انتخاب میکنیم یا مثال یک چند خانه را چی میکنیم از بین پاک میکنیم. این از قسمت تا اینجا انتخاب کردیرم کپی میگیم. وقتی کپی گفتین میگیم اینمی خانه خالی را چی که فرمت رنگش از بین ببر. در قسمت کلیک کو بیا از اینجا چی انتخاب کن اسکیپ بلنگ انتخاب کن. وقتی اوکی کنیم با مشکل این خانه خالی را چی میکنم از بین میبرم. و دیگه هم مثال میتونم باز در قسمت عد میدیم. مثال اینیش هم مثال میتونم باز اینا رو میخونیم. از این قسمت ترانسپورت که انتخاب کنین به شکل کالم ما کپی گرفته بودیم به شکل رو تبدیل میکنیم. میبینید به این شکل وظیفه. و دیگه ما یک چیت دیگه میگیریم به خاطر مثال و دیگه. مثال شما در شاگردا یک استاد هستین دیگه که 78 دادین مثال یکی 66 خاطر کار نمیتونم یکی 66 گرفتم مثال یکی 88 گرفته یکی به این شکل نمره گرفته. به این شکل شما چی میکنین نمره میتین در شاگردا. اما میخواین در این شاگردا چی کنین در تمامش 5 نمره کمک کنین یا 10 نمره. شما هر چقدر که میخواین آماده در اینجا چی میکنین نوشته میکنین و بعد از اینجا کپی و از این قسمت دیگه سلکت میکنین که چقدر باشه. بعد از قسمت پیس اسپیشال آمده ما چی میگیم اینجا عد میگیم. وقتی که عد بگین 5 نمره اضافه میشه. اگر میخواین منفی کنین با شما در قسمت سابسترک آمده اوکی کنین 5 نمره منفی میکنه. اگر بخواین ضرب کنین باز از قسمت به نام مولتیپلای داریم اوکی کنیم ضرب 5 میکنه. و اگر بخواین تقسیم کنین از اینجا دیویت انتخاب میکنین اوکی کنین به این شکل. و دیگه ما در قسمت شیت اول میایم این از اینجا ایره چی میکنیم انتخاب میکنیم. وقتی که ایره انتخاب کردیم تا شیفت فشار میدیم تا آخرش شود اینم کپی میگیم. این در کجا میخواین کپی کنین میگین در پهلوش. این با هم چی داشته باشه میگیم ارتباط داشته باشه. میایم در قسمت پیس اسپیشال اینجا ما چی داریم پیس لینک داریم. وقتی کلیک کنیم اینا رو بیا در اینجا نشته کو اینجا هم 50,000 است. اینجا مثالی 50 نیست میگیم 1000 است. با این بیا او هم 1000 میشه نمیشه. یا مثال میگیم 6000 است میگیم 6000 نباشه مثال میگیم خیلیش باشه اینا پاک میکنیم. مثال میگیم این چند باشه 500 باشه نه این را پاک میکنیم میگیم این چند باشه مثال 500 باشه. در قسمت پایین ده وقتی که در پایین ده یا تغییر میکنه با هم چی دارن ارتباط دارن. یا مکمل بخش پیس بود. دیگه ما این را انتخاب میکنیم تا یک قسمت را وقتی که کپی بگویم در قسمت میایم اینا به شکل شارتکت است. چیزایی که خواندی به چه شکل بخش فرمولش باشه یا به این شکل امو بخشمو چیز نمیش واحد پولیش باشه بخشش است. به این شکل اینا امو به شکل شارتکت است که هر کدومش بخوایم یا باردار چند پایین میبره یا به این شکل باشه اینا تمامش به شکل شارتکت میباشه. و چیزی که در اینجا نو است که در قسمت لینک از خوانیم لینک هم که با هم چی میکنه ارتباط میداد. ما اینجا بخش پیکچر داریم به شکل عکس چی کو کپیش کو وقتی کلیک کنیم اینجا سه که به شکل چی میای عکس است. یعنی اینا ما میتونیم خورده بزرگ کنیم یعنی به شکل یک عکس کپی شد. مثال اینا لیره که شما یک قسمتی را کپی گرفتین میاین در یک قسمت میگین به شکل عکس باشه اما با هم چی داشته باشه ارتباط داشته باشه. در قسمت پیس اسپیشال اینی شما اومدین به نام لینک پیکچر دادین کلیک کن اینا بیا اینجا هم یک چیز چی کو تغییر بده میگیم یک باشه کلیک کن اینجا بیا همون یک میشه. یا مثال بیا در قسمت بعدی میگیم دو باشه بیا در قسمت اینجا به مشکل دو میشه. یعنی هم به شکل چی هستن عکس هستن به شکل عکس که باشه. خوی بخش همون فرمولا است که نشان داره یعنی به شکل عکس بیاریم باز به اون شکل در فرمولا بار نشان میده. سعی کنیم تفاوتی رو کلیک کنیم کدام مینوی فرمت نمی باشه وقتی رو انتخاب کنیم این
فرمال، یعنی میشه از اینجا مفهومیده میشه که به شکل عکس اومده نیست. باز اینا رو میخونیم. یه هم مکمل بخش پیس بود دیگه. و خب فرمول جمع مثلا این در قسمت پایین شما میایین میبینین آلت مساوی فشار میتونه اتومات چی میکنه انتخاب میکنه انتر کنه به این شکل جمع میکنه. با در قسمت فرمول بارد ما نشون میده. دوباره ما از این قسمت یک شیت اضافه میکنیم، یک قسمت رو انتخاب میکنیم، میگیم نوشته میکنیم با نام چی باشه اسد، کنترل انتر، یک کم زوم میکنیم. از این قسمت شما میتونین استایل چه کنین تغییر بدین. هر استایل خاص شما بخواین از اینجا تعیین کنید. مثال به این شکل باشه یا به این شکل باشه. و از اینجا میتونین شما اندازه خط بزرگ کنین و از اینجا هم دستی میتونین بزرگ کنین و از اینجا میتونین کوچک کنین به این شکل. و دیگه در این قسمت ما چی داریم؟ بولد داریم که در برنامه ورد هم خواندین دیگه. کلیک کنین برجسته میکنه، کنترل بی شارکتش هست. و دیگه ایتالیک داریم، زاویه‌اش هم میچرخونه، زاویه تکست ما را کنترل آی شارکتش هست. و اندرلاین چی میکنه؟ زیر خطی برش میده. و از این قسمت هم دبل زیر خطی بگویم دو زیر خطی میده، یا که پاس کلیک کنیم پاس از بین میبره. و در اینجا ما باردر داریم، یعنی متنی که ما انتخاب کردیم در قسمت پایینش چی کو یک باردر بوده. کلیک کو اینا در قسمت پایین ما چی میکنن؟ یک باردر میده. اینجا ببین وقتی که پرنت هم خوب بگویم این در قسمت متوجه باشین یک باردر میده. یا مثال دوباره رقم زومش کم میکنیم، انتخاب میکنیم تا اما قسمتی که متن ماست، بعد این رو زوم میکنیم. این پایین میگیم در بالا داشته باشه یا در قسمت چپ میگیم در طرف راست مقصد نداشته باشه، یعنی سه طرف داشته باشه. وقتی کنترل پی بگویم طرف چپ بالا پایین و راست نمی داشته باشه، یعنی به این شکل ما میتونیم چهار طرف چی کنیم باردر بدیم. اگر نو باردر بگیم باردر چی میکنه؟ از بین میبره. آل باردر بگیم چهار اطراف داخلش هم و چهار اطراف بیرونش هم باردر میده. اگر پس نو باردر بگیم باردر چی میکنه؟ از بین میبره. آوتساید بگین بازم چهار اطراف باردر میده اما داخلش باردر نمیده. اینا کنترل پی بگین ببینید. خب فعلا این سنتر رفته به خاطر که صفحه نشون نمیده که ما اگر بریم اینجا کلیک کنیم این قسمت هم دادگی سه میبینید یعنی این صفحه خارج شده که دو جان آمده به خاطر. میایم پس دوباره رو چی میکنیم؟ انتخاب میکنیم تا قسمتی که متن داریم. اگر پس بخوایم اینجا چی میگیم؟ نو باردر میگیم، باردر چی میکنه؟ پس از بین میبره. دوباره میایم در قسمت باردر اینا رو خواندیم دیگه به شکل تک، یعنی یک کم دبلتر چهار اطرافش باشه یا در زیرش دو خط داشته باشه یا به این شکل زیرش یک کم دبلتر خط داشته باشه بتا یا بالا پایین داشته باشه. تمامش به شکل استایل است که در برنامه ورد هم شما خوانید. بازم باز در قسمت تیبل میخوانیم میره. درا باردر هم شما میفهمید دیگه. وقتی کلیک کنید دلخواه شما میتونید میگیم به چه شکل یک تیبل میخوایم به این شکل باشه. دیگه مثال میگیم اینجا این از قسمت شوا تقسیم شوا و از اینجا میگیم این به این شکل باشه. یعنی ما دلخواه میتونیم چی کنیم؟ یک تیبل به این شکل درا کنیم. و دیگه ما در قسمت یک درا باردر داریم و دیگه درا باردر گرادینگ داریم. وقتی را کلیک کنیم نظر به جدولی که در خود اکسل است ما با کلیک چپ کش کنیم خودش اتومات به این شکل میسازه. میبینید یعنی ما ضرور نداریم که داخلش هم باردر بدیم، یعنی خودش چهار چوکات وری ما به این شکل باردر میده. در این قسمت کلیک میکنیم بخش اریسر رو میفهمید که یک قسمت رو انتخاب کنیم اما قسمت پس باردرش از بین میبره. یا از اینجا میتونیم باردر رنگ چی کنیم تغییر بدیم، میگیم به این شکل باشه. وقتی به اون شکل گفتیم کش کنیم به اون شکل رنگش تغییر میکنه. یا از این قسمت هم به چه شکل دو خطه باشه یا به شکل نقطه نقطه باشه، هر استایلی که بخوایم به اون شکل کش به اون شکل تغییر میکنه. دوباره میایم از این قسمت مورد باردر بگوییم، یعنی باز در قسمت باردر میگه که باز بعد ما در قسمت لارج آپشن کلیک کنیم دانه دانه باز اینا را تمام شده اینجا میکنیم. و دیگه در قسمت بعدی ما شیدینگ داریم، یعنی فیل کالر داریم. یا شیدینگ هم یا فیل کالر هم هر دیش هم رنگ داخلی را میده. یک قسمت متن انتخاب کو از اینجا بیا هر رنگ که بخوایم به اون شکل رنگ میده. اگر بخوایم نو فیل بگویم رنگ داخلیش از بین میبره. اگر مور کالر بگویم رنگ های بیشتر از کاستوم دلخواه اگر رنگ انتخاب میکنیم اوکی کنیم به اون شکل با در قسمت میاد دیگه. چون اوکی نگفتیم به اون شکل از اینجا ما آورده یک رنگ میتونیم. اگر پاس بخوایم از اینجا نو فیل بگویم از بین میبره.
و دیگه ما بخش فون کالر داریم. از این قسمت میتونیم رنگای تکس ما رو چی کنیم تغییر بدیم. سرخ باشه مثال یا یک رنگ دیگه باشه از اینجا ما میتونیم تغییر بدیم. یعنی مور کالر بگویم رنگ های بیشتر است. از این قسمت انتخابش میکنیم اوکی و اون شکل چی میکنه تغییر میکنه. خب دیگه ما در این قسمت مکمل بخش فون دخوندیم. اینجا به نام لانج آپشن داریم. یک بار کلیک میکنیم چیزایی که اینجا خواندیم تمامش از اینجا گرفته شده. از اینجا هم شما میتونین همون بخش استایل خط تغییر بدین و از اینجا بولد باشه به چه شکل باشه تعیین کنیم میتونیم. و از اینجا ما میتونیم اندازه‌اش چی کنیم خرد و بزرگ کنیم. و از اینجا میتونیم زیر خطی سینگل باشه یا دبل زیر خطی داشته باشه تعیین کنیم میتونیم که این در قسمت متوجه باش. ما این عملی نمیکنه. و از اینجا میتونیم میگیم رنگ چی باشه تغییر داده میتونیم. مثال یک رنگ به این شکل باشه. اگر ما این رو تکمور شبانیم تمام تغییرات ما چی میشه از بین میره پس به شکل اول میشه. فعلا سایز 18 وقتی نرمال بگیم پس چی شد 11 تکس ما پس به اون شکل اول میشه. اگر پس بخوایم به این شکل تغییرات آوردن میتونه. دیگه استراکتور داریم یک خط سرش میکرده که اینم ما خواندیم که در برنامه وردم خواندیم در اینجا میباشه. کلیک کنیم به این شکل. اگر پس باید تکمور شو بگیریم از بین میره. و سوبراسکریپت داریم. سوبراسکریپت به شکل توان میکنه و یا به شکل فرمول که در برنامه ورد خوانده. مثلا من میگم 2 به توان خب این را پاک میکنیم 2 به توان 3 باشه. این 3 را شما انتخاب میکنین در قسمت لانج آپشن من چی میگن سابسکریپت اوکی کنین به شکل توان میره. خب کانسل ما اینتر گفتم مشکل نیست فهمیدین دیگه. و دیگه هم مثال میگیم اش 2 او باشه به شکل فرمول. اینجا هم دونشتا میکنیم اینجا مو شما این دو را انتخاب میکنین. من از قسمت لانج آپشن میکنی به شکل فرمول قرار بگیره. کلیک کنیم به شکل فرمولی قرار میگیره. و دیگه در این قسمت فونت که آمدیم مکمل خوانیم دیگه. این قسمت باز ایناش هم در قسمت های اینجا رسیدیم دانه دانه میخوانیم که چون در این قسمت هم کلیک کنیم این صفحه ما چی آمده ما این در قسمت نمبر ما کلیک کنیم همون صفحه هست دیگه باز دانه دانه میخوانیم که ما تنها اول فونتش خواندیم. بخش بعدی ما در این قسمت دیدم در برنامه ورد شما خوانده بودیم. مثال ما در یک شیت جدید انتخاب میکنیم. این فعلا در این قسمت است میگین در کدام قسمت باشه یعنی از بالا پایین چه قسم باشه. مثلا ما میایم یک کمی را این از این قسمت چی میکنیم رو را بزرگ میکنیم. این در قسمت بالای کنج می باشه میگیم در اونجا نباشه کمه پایین تر سنتر باشه یا به این شکل باشه از اینجا تعیین میگیم این در طرف راست نباشه در سنتر باشه در طرف چپ باشه از اینجا تعیین کنیم میتونیم. و از این قسمت هم میتونیم زاویه تکس ما چی کنیم بچرخونیم. میایم میرا میگیم انتخاب میکنیم نوشته میکنیم میگیم فارسی بخش چی باشه شماره که کاربرد هم بخش شماره داره دیگه. پس دوباره این انتخاب میکنید از قسمت من زاویه به چه شکل بچرخه به این شکل به هر شکلی که شما دلخواهتان باشه با اون شکل از اینجا چرخونده میتونید. دیگه ما در قسمت یکی انکریس داریم و دیسکریس داریم که از این قسمت متن تون این طرف نر میبره و این دیگه پس به این طرف میبره که وظیفه‌اش به این شکل است. یعنی از یک سل شما میتونید متن در تون یک کمی سنتر ببرید یا سنتر انتقال بدید. و دیگه ما رایت تو لیفت داریم لیفت تو رایت داریم. این به خاطر انگلیسی است یا به خاطر دری انگلیسی می باشه. و دیگه ما به نام راب تکست داریم. وظیفه از این چی است؟ مثال شما من در این قسمت یک موضوعات خواهیر انگلیسی میکنیم. مثال یک موضوعات نشته میکنیم نشته کنید این چی میشه از یک خانه ته شد دیگه ما میگیم دمی خانه چی کنه دمی یک سر خود برابر کنه. در این قسمت آمده یک بار کلیک میکنیم اتوماتیک چی میکنه برابر میکنه یعنی به شکل رو بزرگ میشه اما دمی یک خانه خود عدس یعنی برابر میکنه. و دیگه ما در این قسمت به نام مرج داریم. مرج وظیفه چی است؟ ما میایم این قسمت را انتخاب میکنیم از اینجا میایم چی میتیم خب بیاین از اینجا آمده یک باردر میتیم میگیم چی باشه آل باردر. وقتی که آل باردر تو اینجا کم نزدیک میارین وقتی که نزدیک آرزین میگین اینی چند خانه یک خانه شود از قسمت مرج این کار انجام داده میتین. مثال میگیم این تا قسمتی یک خانه شود وقتی که در قسمت مرج کلیک کنیم اوکی میکنیم به اون شکل چی شد یک خانه شد دیگه میبینید. یا مثال میگیم این دو خانه یک خانه شود وقتی کلیک کنیم اینجا اوکی میگیم به اون شکل چی میکنه خودم یک خانه میسازه.
یا میایم مثال میگیم این چند دو تا انتخاب میکنیم مرج بگیم به این شکل یک خانه میشه، یا چندین به این شکل انتخاب کو مرج کو وقتی که مرج کنیم به اون شکل یک خانه میشه، یا به این شکل چندین رقم یعنی نویش است این هم به اون شکل که ما کلیک کنیم به اون شکل انجام میشه. مرج اگروسش با شکل استفاده میشه که مثلا ما میایم در شیت دیگه شما یک قسمت را انتخاب میکنید به این شکل، این را چی میگن؟ اول مرج میگن. میخواین این قسمت دیگه هم چی شوه؟ مرج شوه. باز دوباره شما از اینجا میتونید اینجا مومن کلیک کنید به اون شکل قسمت چی میکنه؟ مرج میکنه. پس آن مرج سل بگین پس به شکل اول میسازه، یعنی مرج وظیفه به این شکل میشه. و در این قسمت هم ما به نام لانج آپشن داریم. در اینجا ما کلیک کنیم بخش چی هست؟ الاگین است که ما اینجا اینا رو تمام چه کجا خواندیم؟ اینجا هم خواندیم که از این قسمت اما تکس ما در کجا باشه اینجا خواندیم، سنتر باشه در کدام قسمت، رنگ فیل داخلیش قسم باشه و از اینجا قسمت خواندیم، بالا باشه سنتر باشه جاستیفای باشه به چی شکل باشه. رب تکس کجا خواندیم؟ این قسمت خواندیم که از اینجا می کار انجام داره میتونیم. مثلا ما میم در اینجا یک چیز نوشته میکنیم یک سل که یعنی موضوعات ما خارج میشه، ما میخوایم داخل یک سل باشه، باز می در قسمت لارج آپشن چی میگیم؟ رابط تکست اوکی کنید به این شکل انجام میدن. شما یک موضوعات نوشته میکنید به این شکل، میایین در قسمت لانج آپشن از این قسمت چی میگن؟ شیرینگ تو فیل، این که انتخاب کنید اوکی کنید پورا برابر نه به شکل رو بزرگ میشه نه به شکل کلم برابر دبل پورا adjust میکنه تکست تا دیگه. در این قسمت مرج دارین دیگه، یعنی مرج از اینجا شما استفاده کنید میتونین از اینجا چند کالم انتخاب کنین بیاین در این قسمت کلیک کنین، اگر مرج بگین وقت اوکی کنین به اون شکل مرج میشه. و دیگه در قسمت بالا اسکرول میکنیم ایرا یک چیز نوشته میکنیم پاک میکنیم نوشته میکنیم بخش شماره باشه، یا دوباره پس انتخاب میکنیم یک کمی نتیجه میمیرن اندازش بزرگ میکنیم. از این قسمت کلیکش میکنیم این هم میفهمید که با این اینجا خوانده به خاطر انگلیسی به خاطر دری و این هر دیش. و از اینجا ما میتونیم زاویه چی کنیم؟ زاویه هم تکس ما رو بچرخونیم به چه شکل یعنی میخوایم 90 درجه میخوایم بچرخونیم یا منفی 90 درجه یا میگیم به این شکل. وقتی اوکی کنیم به اون شکل چی میکنیم؟ زاویهش میچرخه و از اینجا ما میتونیم به سنتر انتقال بدیم. یا مکمل بخش الاگینش بود که شما فونت هم خوانید و الاگینش هم خوانید. نمبرش بود در کجا میخونید؟ این در قسمت بخواید در قسمت نمبر کلیک کنید اینجا باز دانه دانه خوانده خلاص بشه. و درس امروزی هم تا همین قسمت بس است.